سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال کوانتوم سنیپتس و قرار است ما بپردازیم به کلاسز در تایپ اسکریپت در این درس. خب ما میتونیم با مانند جاوا اسکریپت در کلاس ها داشته باشیم که به این شکل ما میتونیم آنها را استفاده نماییم یا دیکلیر نماییم. ما میتونیم به طور مثال یک کلاس داشته باشیم که او کلاس اسمش تودو است و این کلاس میتونه شامل سه مشخصه یا سه وریبل باشه. به طور مثال ما داریم تودو که تایپش string است، date که تایپش date است و همچنان category که تایپش همچنان string می باشد. خب شما به خطاهایی که الان رخ داده اگر ما توجه کنیم، شما میتونید ببینید که property to do has no initializer and is not definitely assigned in the constructor. و این معنی که این پارامتر پراپرتی to do میگه نه یک قیمت اولیه به خود گرفته. به طور مثال اگر ما قیمت اولیه string برش اساین کنیم و یا هم در کنسترکتر این کلاس برش قیمتی اساین نشده، به این خاطر ما به یک خطا مواجه میشیم. خب ما میخوایم که در اینجا یک کنسترکتر داشته باشیم که قیمت ها را ارزش را در زمان ایجاد آبجکت از این کلاس بگیره و به این مقدارها اساین نماید. من میتونم که داشته باشم to do تایپش string، همچنان date تایپش date و همچنان category تایپش string و بعدش میتونم که این مقدارهایی که توسط کنسترکتر ما دریافت کردیم را به این مشخصه ها اساین نمایم. خب میگم که this dot to do is equal to to do، به این معنی که this dot to do و این معنی که این this به اسکوپ همین کلاس دسترسی پیدا میکنه یا دسترسی داره و پراپرتی یا هم وریبل تو دوره از اینجا مورد هدف قرار میدهد و مقدار تو دوی را که ما اینجا در کنسترکتر دریافت کردیم را به او اساین میکنه یا مقداری می نماید. به همین شکل ما میتونیم که this dot date را اساین کنیم به date و this dot category را اساین کنیم به category. خب ضرور نیست که این نام ها یا اسم های پارامترهای کنسترکتر ما دقیقا مثل اسم های مشخصه های یا پروپرتی هایی را که ما در کلاس داریم باشه. میتونیم به طور مثال به تی تبدیل کنیم، به دی و به سی و بعدش بگوییم که this dot to do is equal to t، this dot date is equal to d و همچنان this dot category is equal to c. یعنی این میتونه که قابل اجرا باشه. خب ولی به خاطر اسم دهی بیشتر و مینتینیبیلیتی سافتویر ما یا اپلیکیشن ما باید نام ها یا اسم های مفهومدار یا معنیدار برای وریبل ها یا مشخصه های ما بدهیم. خب بعدا میتونه این کلاس ما شامل یک فانکشن هم باشه، به طور مثال تو string که این تو string یک ریترن تایپ داره، به طور مثال بنا تایپش string است و ما ریترن میکنیم این اشتباه است. خب ما ریترن میکنیم چی را؟ یک ورژن فرمت شده یا استرینگ این مشخصه ها یا پروپرتی های کلاس ما را برش میگیم که ریترن کو بر ما this dot to do فاصله this dot category و همچنان this dot date و به این شکل
کلاس را ما اساین کردیم و بعدش میتونیم که ما آبجکت ها از این کلاس ها ایجاد نماییم. و طور مثال من یک آبجکت دارم که میتونه باشه به طور مثال first to do که تایپش همچون کلاس to do است و با استفاده از کیورد نیو و بعد نام کلاس ما میتونیم که این آبجکت را به این کلاس اساین نماییم. و بعدش ای تو دوی ما قسمی که گفتیم در کانسترکتر از ما 3 آرگومنت درخواست میکنه که ما الان 0 دادیم برش، یعنی هیچ ندادیم، را باید پرداخت کنیم یا هم با کانسترکتر ای 3 پارامتر یا پراپرتی را اجرا نماییم یا پرداخت کنیم. خب پراپرتی اولش تو دو است، به طور مثال read a book. دومش میتونه باید تاریخ باشه، من از نیو دید استفاده میکنم. و بعدش هم کاتگوریش که باید یک string باشه، به طور مثال study. خب ما یک تو دو داریم، اگر خواسته باشیم ما ایره در کانسول لاگ کنیم به طور first to do. شما میتونید ببینید که ما ای تو دو رو در کانسول لاگ کردیم، شامل کاتگوری، تاریخ و خود تو دو هستن. همچنان ما میتونیم یک تو دوی دیگری به طور مثال داشته باشیم که من تو دوی اول را کپی میکنم، اسمش را میگذارم به طور مثال second to do و مشخصاتش را تغییر میتم by grocery. کاتگوریش هم است به طور مثال shopping و بعدش میتونم که ایره هم در کانسول لاگ بکنم و دقیقا مثل تو دوی اول ما تو دوی بعدی هم در اینجا لاگ شد. خب به همین منوال اگر به طور مثال من خواسته باشم یک لیستی از همین تو دوها را الان داشته باشم و میتونم که به این شکل به طور مثال ایجادش نمایم. میگیم const to do list که تایپ از یک اری تو دو است که بعد تو دوی خالی ما ایره اساین میکنیم و مثل از یک ما قبلا در درس‌های قبلی داشتیم که ما میتونستیم به اری ها یک تایپ همچنان اساین کنیم که ما مثال های string و نمبر ها داشتیم ولی حالا کلاس مشخصه خود را میتونیم که به این اری ها تایپ بدهیم یا تایپ دیگه نماییم. خب اگر ما خواسته باشیم این بار بعد to do list dot push یک مقدار string بدهم، برای ما میگه که یک خطا رخ میدهد و او خطایی است که argument of type string is not assignable to parameter of type to do. یعنی ای باید یک to do بگیره و قسمی که شما میبینید ما دو دانه to do داریم که میتونیم این دو دانه to do را برازی پش کنیم. first to do اینجا خطایی ایجاد نمی شود و به می منوال to do list dot push second to do و این لیست ما شامل این دو دانه تو دو است. اگر من خواسته باشم در براوزر لاگ کنم تو دو لیست خود را میتونیم ببینیم که ما یک اره داریم که شامل دو دانه تو دو است یا یک لیستی داریم شامل دو تو دو است، یه هم تو دوی اول و تو دوی بعدی. خب به طور کلی میتونیم که به این شکل کلاس ها در تایپ اسکریپت داشته باشیم و بعدش قراره که شما میبینین این فایل ما به اندازه کافی زیاد شده کد در بینش. ما میتونیم در درس های بعدی به این بپردازیم که چطور کلاس های خود را در فایل های مختلف تایپ اسکریپت داشته باشیم و اونا را در app.ts امپورت کنیم و از او استفاده نماییم. تشکر از توجهتان.